سلام، قصد دارم در مورد آزمون‌های انجمن خوشنویسان ایران، دوره‌های مختلف این آزمون و یه مختصری در مورد ترکیب و چیدمان صفحه در دوره‌های مختلف این آزمون‌ها براتون توضیح بدم. امیدوارم که براتون مفید باشه و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. بسیار خوب، یه نمونه از برگه آزمون، در واقع اون برگه‌ای که شعبه انجمن در اختیار شما میذاره برای تحریر نهایی اون متن آزمون، چون این برگه‌ای هست. اینا دو جنس کاغذ دارن که یه نوعش کاغذ گلاسه براق هست، یه نوع دیگهش نیمه گلاسه یا در واقع کاغذ مات. باید دقت کنید توی انتخابتون، ببینید عادت دستتون، تنظیم مرکبتون روی چه جنس کاغذی هست. اگر شما مدت‌ها روی گلاسه تمرین کردید، بیاید سر جلسه آزمون کاغذ نیمه گلاسه انتخاب بکنید، به هر حال دستتون و مرکبتون چون عادت به این جنس کاغذ نداره ممکنه باعث افت و کم شدن کیفیت کار شما بشه و سعی بکنید کاغذی انتخاب بکنید که حتما دستتون و تنظیم مرکبتون با اون جنس کاغذ هماهنگ باشه. اولین آزمونی که باید شرکت بکنید توش دوره مقدماتی هست. یک مصرع یا یک بند کوتاه به صورت تایپی ارائه میشه که شما باید ترکیب رو انجام بدین و نهایتاً بعد از یه تمرین مختصری اون متن رو به صورت نستعلیق روی این برگه اجرا کنید. حالا این اجرای شما میتونه در واقع کاغذش رو به صورت عمودی قرار بدین و متن رو وسط صفحه بنویسید، یا اینکه کاغذ به صورت افقی قرار بگیره، کاغذ خوابیده باشه و متن رو به صورت افقی وسط صفحه بنویسید. نکته که خیلی اهمیت داره اینجا تنظیم متن در وسط صفحه هست، یعنی جوری شما این متن رو اجرا بکنید که وسط صفحه قرار بگیره. اینکه چطور این کار رو بکنید خیلی ساده است، یه فرمولی که توی تمام این دوره های آزمون به کارتون میاد. من اینجا به صورت تصویری براتون فایلش رو ساختم و ببینید که شما باید طول متنتون رو از طول صفحتون کم بکنید و تقسیم بر 2 کنید. در واقع فضایی که متن اشغال میکنه از کل فضایی که اینجا دارید کم میشه و نهایتا تقسیم بر 2 میشه که این فاصله چپ و راست به دست بیاد. همین کار رو برای بالا و پایین متنتون هم باید انجام بدین که متن در وسط صفحه قرار بگیره. نکته که اینجا باید رعایت بشه ارتفاع متن، این باید حتما لحاظ بشه، یعنی شما فقط خط زمینه رو اندازه نگیرید، یه کمی ارتفاع هم براش متصور باشید که این فضای سبز رنگی که من فرض کردم متن آزمونمون هست از کل این فضا کم بشه و نهایتا تقسیم بر 2 بشه تا کل متنمون با ارتفاعی که در حال به دست میاره در وسط صفحه قرار بگیره. فرم دومی که عرض کردم به صورت افقی هست، در واقع همون فرمول رو به صورت افقی میتونید انجام بدید، یعنی طول متنتون از ارتفاع کاغذ که کاغذ در واقع به صورت خوابیده هست کم میشه، تقسیم بر 2 و نهایتا فاصله چپ و راست متنتون به دست میاد و همینطور دوباره ارتفاع متن از ارتفاع کل فضای سفیدی که در اختیار داریم کم میشه و نهایتا تقسیم بر 2 تا بالا و پایین صفحه ما در واقع تنظیم بشه. مورد بعدی که یه مختصری من در موردش توضیح میدم انتخاب کشیده است. اجازه بدید من یه نمونه از متن که در واقع اینجا قرار دادم به صورت کاغذ عمودی نشونتون بدم. ببینید که به این شکل با متنتون اجرا میشه، فاصله چپ و راست، بالا و پایین جوری تنظیم شده که کل متنمون وسط صفحه قرار بگیره. همین رو به فرم افقی هم اینجا میتونید ببینید. نکته که در مورد ترکیب باید خدمتتون عرض کنم، یه فرمول خیلی ساده برای انتخاب کشیده توی دوره مقدماتی و متوسط میتونم خدمتتون عرض کنم که در واقع این فرمول ترکیب زدن نیست، چون ترکیب فقط انتخاب کشیده نیست، بالا و پایین تر رفتن حروف، در واقع جابجا شدنشون نسبت به هم دیگه،
یا حتی سوار شدن حروف روی کلمات ماقبل، اینا همه توی چیدمان و ترکیب مؤثرند. یه فرمول ساده است برای انتخاب کشیده. ببینید اگر کاغذمون رو عمودی قرار بدیم و فرض کنیم که این خط تیره محل در واقع کرسی نوشته ما هست، این فضای آبی رنگ میشه محلی که در واقع متن ما قرار خواهد گرفت. متن رو وقتی به صورت تایپی به ما میدن چون این فرمی داره مثلا. حالا ما چطور کشیده رو انتخاب کنیم از این متن؟ خیلی ساده. شما اولین کاری که میکنید این طول متنتون رو تقسیم بر 5 میکنید، یعنی 5 قسمت مساوی که حالا به صورت چشمی هم میشه این کار رو انجام داد. 5 قسمتش بکنید و حالا توی این متن باید دقت کنید که کجاها ما امکان کشیده نوشتن حروف رو داریم. اولویت اول همین وسط هست، یعنی شما توی متنتون نگاه میکنید که اگر توی این محدوده کلمه‌ای بود برای کشیدن و در واقع کشیده خوبی داشت، همون رو به عنوان کشیده انتخاب میکنید و کار تموم. اگر اینجا چیزی برای کشیدن نداشتیم، اولویت دوممون این قسمت هست. توی این محدوده اگر کشیده‌ای داشتیم همین رو انتخاب میکنیم و کشیده مینویسیم. اگر نه، مورد سوم، اولویت سوم این قسمت و این محدوده هست. اگر نبود دوباره اینجا و انتهای سطر اولویت چهارم و نهایتا ابتدای سطر اولویت آخره. دقت کنید این محدوده وسط متنمون اولویت برای انتخاب کشیده، یعنی ما بهتره که کشیدمون توی یک سطر تنها وسط متن باشه. ابتدا و انتها اولویت پایین تره، به خاطر اینکه ابتدا و انتهای سطرمون خلوت میشه و خیلی باز تموم میشه یا باز شروع میشه. خلوت زیاد توی شروع و انتهای متن زیاد جالب نمیشه، در صورتی که این وسط چیز دیگه‌ای برای کشیده نوشتن یا اولویت بهتری این وسط داشته باشه. پس اولویتمون انتخاب کشیده در وسط متن هست و اینجا دقت بکنید تو همین اولویت اول ما کلمه یک رو داریم، تو اولویت دوم گاف یا در واقع کلمه برگ هست که میشه کشیده نوشت. چون اولویت در واقع وسط بود، میبینید که توی این متن ما هم، اجازه بدید من اینا رو پاک کنم، توی متن نستعلیق هم همین کشیده در واقع به عنوان اولویت اصلی انتخاب شده و به شکل کشیده نوشته شده. این از انتخاب کشیده و شاید بتونه کمی کار رو ساده بکنه برای هنرجوهایی که مبتدی هستن، هرچند به اشتباه سر جلسات آزمون و در واقع با تخلف خیلی از مدرسین توی جلسه آزمون حضور دارن و راهنمایی میکنن در مورد ترکیب. به نظر من این فرمولیه که میتونه خیلی راحت کنه کار رو برای هنرجوی مبتدی، هرچند که در دوره‌های بالاتر ماجرا کاملا متفاوته و اصلا ترکیب چیزی نیست که بشه توضیح داد و درس داد. تا حد بسیار زیادی تجربی و اکتسابیه و بستگی داره به تجربه و خلاقیت اون خوشنویس. بعد نیست اینجا توضیح بدم در مورد دوره مقدماتی. این دوره توقعی که از هنرجوی خوشنویس هست اینه که آشنا باشه با کرسی، مرکب برداری و در واقع قلمرانی توی حد خودش و توقع کار عجیب و خیلی عیار بالایی نیست از خوشنویس تو دوره مقدماتی. تفاوتش با دوره متوسط که یک کمی شاید توقع بیشتر هست، متن شاید بلندتر یا سخت ترکیبتری با کلمات در واقع پرحرفتری ارائه میشه. تو دوره مقدماتی سعی بر این هست که اتصالات خیلی زیاد نباشن، نهایتا کلماتی که 2-3 حرفی هستن به عنوان سوال مطرح میشه. دوره متوسط کمی ممکنه این تعداد اتصالات بیشتر بشه یا
انتخاب کشیده و در واقع اضافه شدن دوایر کمی کار رو تخصصی تر میکنه که حد خوشنویس رو بیشتر بررسی بکنه. دوره بعدی آزمون خط نستعلیق دوره خوش هست. این دوره دیگه از یک مصرع میگذره و به یک بیت میرسه. شما باید یک بیت رو اجرا بکنید که تنظیم دو سطری رو یاد بگیرید، ترکیب دو سطری رو، انتخاب کشیده ها توی دو سطری، و این اولین دوره ای هست که خوشنویس با کتابت نوشتن آشنا میشه. در واقع کتابت نوشتن با قلم هلوش 1 تا 1.2 میلیمتری هست که توی دوره خوش برای اولین بار خوشنویس همون متنی که با قلم در واقع چلیپا به صورت دو سطری نوشته باید با قلم کتابت هم زیر همون با این فرمی که تو این تصویر میبینید دوباره اجراش کنه و دوباره چیزی که اینجا اهمیت داره طبق همون فرمول های قبلی که عرض کردم محل قرار گرفتن این متن نسبت به صفحه و محل قرار گرفتن کتابت نسبت به متن دانگ مشقیمون هست و تنظیم اون رو اینجا طبق این فرمولی که دوباره خدمتون عرض میکنم به راحتی میتونید انجام بدید. ببینید این قسمت سبز رنگ فضایی هست که کل متن ما به اضافه اینجا من ستاره گذاشتم به خاطر همین ارتفاعیه که متنمون اشغال میکنه. به اضافه این ارتفاع ببینید تمام فضایی که متن ما اشغال میکنه. حالا این از کجا به دست میاد؟ شما توی تمریناتتون طبق اندازه‌گیری هایی که با این فرمول باید انجام بدید نهایتا فضایی که متنتون اشغال میکنه رو به دست میارید. ببینید توی دو سطری فاصله بین دو تا سطر باید 12 الی 13 نقطه با اون قلم دانگ چلیپایی که دارید این متن رو می نویسید باشه. یعنی متن در واقع مصرع اول رو که می نویسید از زیر کرسی این 12 الی 13 نقطه پایین میایم و مصرع دوم اجرا میشه. مهمه که طول هر دو مصرع با هم دقیقا برابر باشه. همین ماجرا توی قسمت کتابت هم باید رعایت بشه. 12 الی 13 نقطه فاصله بین مصرع اول و دوم همون 12 الی 13 نقطه فاصله ای هست که بین مصرع اول کتابت و مصرع دوم دانگ چلیپاییمون داریم. یعنی 12 الی 13 نقطه دوباره میایم پایین، مصرع اول کتابتمون اجرا میشه. اینجا فاصله بین این دوتا 12 الی 13 نقطه با قلم کتابت هست. یعنی با همین قلم 13 نقطه میایم پایین و مصرع دوم کتابتمون رو اجرا میکنیم. این فاصله با قلم کتابت اندازه گیری میشه، این فاصله با قلم چلیپا اندازه گیری میشه و همینطور این فاصله ای که اینجا داریم. برابر بودن طول مصرع ها خیلی اهمیت داره و اینکه این متن کتابت وسط متن دانگ چلیپامون در واقع قرار بگیره هم خیلی مهمه. حالا چطور اینا انجام میدیم و تنظیم میکنیم؟ ببین شما وقتی متن بالایی رو اجرا کنید توی تمرین طول اینا به دست میاد. همینطور متن کتابت وقتی توی تمرین اجرا بشه طولش به دست میاد. حالا همین فرمولی که برای تنظیم چپ و راست کاغذمون داشتیم، یعنی فاصله از چپ و راست کاغذمون داشتیم، باید اینجا استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی طول متن کتابتمون از طول این متن کم بشه و تقسیم بر 2 بشه که این فاصله به دست بیاد و متنمون در واقع نسبت به این متن بالایی وسط قرار بگیره. نهایتا این یک فضایی رو اشغال میکنه که این فضا با این فرم اینجا در واقع من به رنگ سبز مشخص کردم، فضایی رو که از تمام صفحه شما اشغال خواهد کرد رو بهتون میده. و حالا طبق فرمولی که قبلا عرض کردم میتونید دوباره تمام این متن رو و در واقع نوشته‌ای که دارید کتابت و قلم مشقیتون رو تنظیم کنید، به وسط کاغذتون قرار بدید با همین فرمول. یعنی عرض متن از عرض کاغذ کم بشه و تقسیم بر 2 بشه. اینجا هم ارتفاع متن از ارتفاع کاغذ کم میشه و نهایتا تقسیم بر 2 میشه.
نکته که اینجا لازم عرض کنم اینه که تو دوره خوش قرار دادن کاغذ به صورت افقی و این فرم جایز نیست، چون فاصله بالا و پایین زیادی نزدیک به لبه کاغذ میشه و این فاصله چپ و راست زیاد میشه که صفحه قشنگی نخواهد شد. بهتره که دوره خوش رو به صورت کاغذ عمودی اجرا بکنید با این تنظیماتی که خدمتتون عرض کردم. بسیار خوب، این یک نمونه از دوره خوش هست از خط استاد امیرخانی. ببینید که همون متنی که بالا با قلم مشقی اجرا میشه با قلم کتابت دقیقاً وسط متن بالایی قرار میگیره. طول هر دو مصرع باید دقیقاً با هم مساوی بشه. حالا توی انتخاب کشیده و ترکیب این قضیه باید تنظیم بشه و دقیقاً همون متن و همون ترکیب فقط با قلم کوچکتر این پایین اجرا میشه. در مورد ترکیب توی دوره خوش عرض کردم ترکیب چیزی نیست که بشه به صورت قطعی این رو درس داد، اما یک نکته‌ای که میتونه کمک بکنه توی ترکیب در دو سطری و در واقع دوره خوش، رعایت این نکته است که سعی بکنید کشیده ها توی این دوره یا توی نوشتن دو سطری دقیقاً زیر هم نباشه. ببینید اینجا ما توی مصرع اول 2 تا کشیده داریم، یه دونه نیمه کشیده، توی مصرع دوم یه کشیده کامل و با وجود اینکه این 2 تا کشیده دقیقاً پشت هم اجرا شدن، میبینید که نه خشم دقیقاً روبروی کشیده یه هست نه هوشیار، یعنی اینا با این دومی اختلاف دارن، در صورت که اینجا میشد مثلا کلمه همان رو کشید یا حتی اینجا از این کشیده ها کم کرد. به هر حال طول سطر و انتخاب کشیده ها طوری تنظیم شده که با وجود 2 تا کشیده در کنار هم دیگه می‌بینید که کشیده های بالایی دقیقاً روی کشیده پایینی نیستن یا کشیده پایینی دقیقاً زیر کشیده بالایی نیست و این فضا، این شلوغی باعث میشه که اینا از هم تفکیک بشن. این نکته رو بهتره رعایت کنید. سعی کنید کشیده مصرع دوم یا حالا به هر حال کشیده ها نسبت به همدیگه اختلاف داشته باشن و دقیقاً زیر هم نباشن، چون یک خلوتی رو بین هر دو متنمون ایجاد میکنه، یک فضای خالی ایجاد میکنه که یه خورده از زیبایی متنمون کم میکنه. بهتره که نسبت به همدیگه قدری تمایل به چپ یا راست داشته باشن که دقیقاً زیر همدیگه اجرا نشه. دوره بعدی آزمون دوره عالی هست. این دوره با خط دومش 3 تا آزمون داره. چلیپای عالی هست، کتابت عالی هست، خط دوم عالی. ترجیح اینه که شما تا دوره ممتاز نستعلیق رو پیش برید، بعد برگردید سراغ خط دوم. فعلا راجع به خط دوم دوره عالی توضیحی نمیدم. در مورد چلیپا در دوره عالی، ببینید اولین دوره این هست که هنرجو قراره چلیپا نویسی کنه. آنچه که اهمیت داره اینه که شما خطکشی رو درست انجام بدین و طول مصرع‌هاتون همونطور که تو دوره خوش تجربهش رو داشتین حتما با هم برابر باشه، فاصله بینشون تنظیم باشه و متنتون در وسط صفحه قرار بگیره و اینکه سعی بکنید انتخاب کشیده هاتون طوری باشه که به عکس دوره خوش که گفتیم کشیده ها ترجیح اینه که زیر هم نباشن. سعی کنید توی چلیپا کشیده ها حالا چه به صورت عمودی چه به صورت مورب زیر هم دیگه قرار بگیرن. حالا در مورد ترکیب چون قرار نیست خیلی توضیح بدیم، ترجیح هم اینه که توضیح ندم، صحبت نمی کنم زیاد. در مورد خطکشی و تنظیم فاصله ها در چلیپا ما یه ویدیو قبلا ساختیم که انواع و اقسام خطکشی های چلیپا و تنظیمشون نسبت به صفحه رو اینجا توضیح دادم، میتونید برید اونجا ببینید و برگردید. این فرمول رو خیلی مختصر اینجا براتون توضیح میدم برای تنظیم محل قرار گرفتن چلیپا وسط صفحه‌مون. میبینید که فضایی که متن چلیپامون اشغال میکنه توی این قسمت من با رنگ سبز مشخص کردم. با همون فرمولی که دوره‌های قبلی داشتیم فضای اشغال شده رو به صورت افقی و عمودی باید از فضای کاغذتون کم کنید، یعنی عرض متنمون از عرض فضای کاغذمون
کم میشه، تقسیم بر 2 میشه، فاصله چپ و راست به دست میاد. همین کار رو برای بالا و پایین متنمون هم انجام میدیم تا چلیپامون در وسط صفحه قرار بگیره. خب طبیعیه که اینجا دیگه به خاطر ارتفاع زیاد چلیپا شما نمیتونید کاغذتون رو افقی قرار بدید، حتما باید عمودی باشه. این نکته رو هم بگم، توی تمام دوره ها شما اگر احساس کردید این متنی که نوشتید مشکلی داره، ضعفی داره یا بهتر میتونید اجراش بکنید، میتونید پشت برگه بنویسید و فکر میکنم اگر قانونش عوض نشده باشه دوره عالی و ممتاز، حتی اگر شما پشت و روی برگه رو هم خراب کرده باشید، یعنی در واقع راضی نباشید از متنی که نوشتین، میتونید یه برگه دیگه درخواست کنید و در واقع هزینه اون برگه رو ازتون میگیرن، اما یه برگه دیگه میتونید داشته باشید و روی اون دوباره متنتون رو اجرا کنید. برگشتیم به برنامه آزمون و یه نکته خیلی مهم رو اینجا میخوام بهتون بگم. دقت کنید زمانی که ما داریم برای مقدماتی و متوسط 1 ساعته، دوره خوش 1 ساعت و نیم، عالی و ممتاز 2 ساعت. ببینید این 1 ساعت و 2 ساعت زمان یادگیری نیست. شما سر جلسه آزمون نباید بشینید به فکر این باشید که تکرار و تمرین بکنید تا یه مثلا کلمه ای رو بتونید بهتر از اون چیزی که در حال حاضر می نویسید اجرا کنید. جایی نیست که شما بشینید و تمرین کنید، در واقع دست رو خسته بکنید. از این 2 ساعت که مثلا میخواید چلیپا اجرا بکنید 1 ساعت و نیمش رو به تمرین بگذرونید، هم دستتون خسته بشه، هم ذهنتون، و هم اینکه قلماتون حتی قطعش کهنه بشه و نهایتا وقتی میرید روی اجرای اصلی و میخواید کار رو تحویل بدین هیچ وقت راضیتون نمیکنه. پس این نکته رو از ما حتما به یادگار داشته باشید. سر جلسه آزمون برای تمرین و تکرار زیاد خودتون رو خسته نکنید. قبل از آزمون باید تمرین ها شده باشه و روز آزمون فقط اجرا و ارائه کار. این نکته رو حتما رعایت بکنید که وقت هم کم نیارید و خدای نکرده چون اسمش آزمون هست به هر حال دچار استرس و نگرانی نشید. بسیار خوب، میرسیم به دوره بسیار مهم و آزمون در واقع کتابت در عالی و ممتاز. ببینید این دوره نیست که بشه خیلی مختصر توضیحش داد، اما من باز در مورد صفحه بندی که بسیار اهمیت داره در کتابت براتون توضیح میدم. ببینید حدود متن و طول سطرتون توی اون تمرین مختصری که انجام میدید باید مشخص بشه و چون متن طولانیه سعی کنید که دست و قلمتون رو خسته و در واقع قلم رو کهنه نکنید. متن یه قسمتیش وقتی نوشته بشه، مخصوصا متنای دوره عالی که زیاد شعر توشون استفاده نمیشه، در واقع بیشتر نثر هست، سعی کنید که یه قسمتیش رو اجرا بکنید، طول سطرها و تناسبش رو به دست بیارید و صفحتون رو خطکشی و تنظیم کنید و برید برای اجرای نهایی کار. من خیلی تاکید دارم که سر جلسه آزمون شما نباید با تمرین خودتون رو خسته بکنید. ببینید اینجا من یه خطکشی های انجام دادم که حدودی هست. ما فرضاً متن رو قبلا نوشتیم و طول سطرمون رو میدونیم. فاصله لبه متنمون تا لبه کاغذ در واقع این فضای سفید نباید خیلی کم باشه، حداقل 2-3 سانت یا 3 سانت و نیم باید از این لبه ها فاصله داشته باشیم. چون اگر این فاصله کم باشه، این فاصله بالا و پایین به خاطر احیانا کوتاه بودن متن زیاد میشه و صفحه قشنگی نمیشه. ببینید من یک متن کوتاه رو به عنوان نمونه اینجا میذارم. اگر این متن رو بخوایم ما در واقع طولش رو خیلی زیاد بگیریم، این فاصله ها کم میشه ولی فاصله بالا و پایین به هر حال خیلی بیشتر خواهد بود. توی متن‌های کوتاه سعی کنید که یک کمی متنتون نسبت به وسط صفحه از نظر ارتفاع کمی بالاتر قرار بگیره، یعنی فاصله کمی بیشتر از این فاصله باشه که متنتون به بالای صفحه نزدیکتر باشه. این برای حالتی هست که کاغذمون رو عمودی قرار دادیم و ترجیح هم هست که برای کتابت کاغذ رو عمودی قرار بدیم. پس سعی کنید که متن کوتاهتون
تا حدودی بیشتر نزدیک به بالای صفحه باشه و از پایین کمی فاصله بگیره و ترجیحاً این که اگر تونستید یک قسمتی، یعنی در واقع اگر متنتون اجازه داد، یک قسمتی از متن رو به این شکل به صورت کوتاه‌تر از بقیه اجرا کنید که وسط این قرار بگیره و باز به زیباتر شدن صفحتون کمک کنه. حالا اینکه این طول متن ها چجور تنظیم بشه، کشیده ها چطور انتخاب بشن، مختصر بگم ترجیح اینه که توی کتابت هم کشیده ها دقیقا زیر هم نباشن. کشیده های تخت رو ترجیحاً انتخاب نکنید، مثلا کشیده ب، نه اینکه غلط باشه، اما کشیده های دوردار مثل کشیده سین، مثلا اینجا کشیده شین زیباتر میکنه متن رو. اگر نه اینطور نیست که ما بگیم غلطه کشیده تخت، مثلا اینجا کاف کشیده شده، غلط نیست و اشتباه نیست، این کار میشه این کار رو انجام داد. پس کشیده ها دقیقا زیر هم نباشن، ترجیحاً کشیده های دوردار رو انتخاب بکنید. و نکته بعدی این که سعی کنید کشیده هاتون خیلی به همدیگه نزدیک نباشن، یعنی دوتا کشیده رو به همدیگه نچسبونید. اینجا شی رو مثلا اگر کشیدن خطا رو هم نکشید، یا اگر اینجا شی هست ناس کشیده نشه، یا براتون بگم که اینجا باز سین هست، اگر سین رو کشیدیم این کلمه بعدی کشیده نشه. پس کشیده ها رو هم قدری از هم فاصله بدین. تعداد کشیده ها هم توی سطرتون خیلی زیاد نباشه و خیلی کم هم نباشه. من دیدم گاهن که هنرجویی متن رو نوشته، یعنی سطر رو نوشته و اصلا کشیده داخلش نذاشته. اگر اون متن حروف نیم کشیده مثل ب یا ت و کاف اینا رو داشت و تعدادشون زیاد بود، میشه این قضیه رو ازش گذشت و کشیده قرار نداد داخل متن. اما اگر اینا کم بودن، برای زیباتر شدن و استراحت چشم بهتره که کشیده انتخاب بشه. این هم نکاتی در مورد انتخاب کشیده. پس متنتون وسط صفحه از نظر فاصله از چپ و راست قرار بگیره، قدری نسبت به بالای کاغذ نزدیکتر، از پایین کمی دورتر. و اگر متن بلندتر بود، ببینید این یک متن کمی بلندتر از متن قبلی، دقت کنید که این اگر وسط صفحه نباشه، مثلا اینجا یا اینجا یا حتی این پایین، ببینید صفحه قشنگی نمیشه. این اشتباهیه که گاهن هنرجوها انجام میدن به خاطر کم تجربگی. تنظیم این خیلی اهمیت داره. عرض کردم توی تمرین شما میتونید یک سطر رو بنویسید، طول این سطر رو اندازه بگیرید، تنظیمش کنید، وسط صفحتون رو پیدا بکنید و اولین سطر همین که اجرا شد یه خط عمودی مثل این خطی که ما اینجا کشیدیم در ابتدا و انتهای متنتون حتما رسم کنید که طول تمام متن‌ها با هم برابر بشه. حالا احتمال داره که شما تا اینجا مثلا متن رو نوشتین، سطر آخرتون کوتاه‌تر از سطرهای قبلی بشه و این رو دیگه نشه با اینا تنظیم کرد. یعنی در واقع اگر به این شکل متن رو از ابتدا با اینها شروع بکنیم، هماهنگ با شروع مثل سطرهای قبلی، انتهای این فضای خالی زیاد میمونه. اگر به چنین موردی برخوردین که متنتون کوتاه‌تر از قبلی ها بود، کاری که باید بکنید وسط قرار دادن این متنه. یعنی شما این قسمت کوتاه‌تر رو روی کاغذ دیگه میتونید تمرین بکنید، یه بار بنویسیدش، طولش رو به دست بیارید و با همون فرمول همیشگی طول این متن از طول کاغذ کم بشه و تقسیم بر 2 بشه تا وسط کاغذ به دست بیاد و این رو سعی کنید وسط قرار بدید. و این وسط چین بودن متن توی کتابت باعث زیباتر شدنش میشه. ببینید اگر اینو ما به سمت راست بذاریم، تعادل انگار به هم میخوره، یا این اگر اینجا بیاد. حالا توی نامه‌های اداری ماجرا فرق میکنه، اما توی متن‌های کتابت ترجیح اینه که حالا اگر قسمتی از متن کوتاه‌تر بود یا فرضاً شعر داخل متنمون داشتیم، اینا رو وسط صفحه تنظیم کنیم. اینجا یک متن بلند هم به عنوان نمونه براتون میارم که معمولا توی دوره ممتاز ممکنه چون این متن‌هایی به عنوان سوال مطرح بشه. ببینید که یه قسمت‌های شعر هست، یه قسمت‌هایی از متن کوتاه هست
که همه اینا وسط صفحه تنظیم شده. حالا عرض کردم قسمت کوتاه رو که اینجا به عنوان نمونه نشونتون دادم، شما باید به صورت قلم انداز خیلی راحت بدون اینکه بخواید سخت بگیرید و نگران شکل کلماتتون باشید، روی کاغذ دیگه تمرین کنید، طولش رو به دست بیارید و این رو وسط صفحه تنظیم کنید با تقسیم کردن این فضای دو طرف. اما شعر که در واقع این بیت ها وقتی بین متن اضافه میشن چطور تنظیم میشه؟ باز این باید توی برگه دیگه تمرین بشه و طول هر دو مصرع به دست بیاد. حتما طول مصرع ها رو با هم برابر کنید. اگر فرضاً این 4 سانته، مصرع دوم هم باید 4 سانت باشه. اگر اینطور نباشه قطعا تعادل رو به هم میریزه و سمت چپ و راست متعادل نمیشه. پس طول مصرع ها رو روی برگه دیگه تنظیم کنید، با هم برابر کنید. این فاصله بینشون حدود 1 تا 1.5 سانتی متر باید باشه برای قلم کتابت. و نهایتاً از ابتدای این متن تا انتهای این متن به اضافه این فضای بینشون میشه فضایی که اشغال میکنه و این رو باز طبق همون فرمول، یعنی کل این از کل فضای صفحمون کم میشه و تقسیم بر 2 میشه تا فاصله چپ و راست صفحمون به دست بیاد. همین کار رو با بقیه اشعار هم حتما باید بکنید، چون اگر اینا کوتاه و بلند باشن و وسط صفحه نباشن صفحه بندی خوبی نخواهیم داشت. این هم که یه قسمتی از متنه که اضافه اومده، دوباره با همون روشی که گفتم تنظیم میشه و به راحتی میتونید وسط صفحه این رو قرار بدید. دقت کنید که وسط قرار گرفتن متن در کتابت بسیار اهمیت داره. و نکته دیگه این که باز سعی بکنید که فاصله پایین و بالا قدری پایینی نسبت به بالایی بازتر باشه، یعنی چون این محلی متنتون رو قرار بدید، چون مشخص نمیکنه طول متن و ارتفاع این متنمون چقدر خواهد بود. دیگه به تجربه هنرجو بستگی داره. اگر متن خیلی کوتاه بود شما میتونید از طول متنتون هم کم بکنید، یعنی این طول سطراتون رو کوتاه بگیرید که یکم به ارتفاع اضافه بشه. وگرنه ما اگر فرضاً متنمون کوتاه باشه، همین 4 سطر باشه و بخوایم خیلی طول سطر رو زیاد بگیریم و طولانی اجراش بکنیم، ارتفاع خیلی کم میشه، چون تمام کلمات و حروفمون توی سطرها استفاده میشن و در واقع ارتفاع رو از دست میدیم. اینجور موقع بهتره که حالا فرضاً ما با این روش میخوایم کوتاهش بکنیم، کار به کلماتش نداریم، متن رو کوتاه میکنیم، عوضش به طول این اضافه میکنیم. ببینید اینجوری باز صفحه بندی بهتری خواهیم داشت تا اینکه طول سطر رو بخوایم زیاد کنیم و از ارتفاع کم بکنیم. این طول هم خیلی کم نشه، چون اگر مثلا هلوهوش 7-8 سانت بشه دیگه از حالت کتابتی در واقع متنگونه بیرون میاد و فرم دیگری پیدا میکنه که حالا بحثش مفصله. ترجیح بر اینه که طول متن هلوهوش 12-13 سانت، یا اگر خیلی متن کوتاه بود دیگه نهایتا 10-11 سانت کمتر نباشه. اما خط دوم چیه ماجراش؟ شما وقتی به دوره عالی میرسید میتونید به صورت اختیاری خط شکسته یا نسخ یا سلس رو انتخاب کنید به عنوان خط دوم خودتون و 2 تا آزمون هم این خط دوم داره. یعنی شما باید یه دونه عالی شکسته یا نسخ یا سلس امتحان بدین، یه دونه هم دوره ممتاز این خط دوم رو. پس شده بود 7 تا اینجا و 2 تا هم برای خط دوم بهش اضافه میشه، در کل 9 تا آزمون داریم. اما اینکه شما به دوره عالی رسیدین حتما باید سراغ خط دوم برید یا نرید، مسئلهش اینه که توصیه خود من شخصا اینه هنرجو تا دوره ممتاز، یعنی انتهای دوره ممتاز که امتحان داده و قبول شده، کاری به خط دوم نداشته باشه. چرا؟ چون
تأثیری که روی همدیگه میذارن این خط‌ها، یعنی کسی که در حال نوشتن خط نستعلیق هست بهتره که تأثیر از خط دیگه ای نگیره، به خصوص مثلا خط شکسته که شباهت زیادی هم به نستعلیق داره. این تأثیر باعث افت خط نستعلیق و افت خط دوم شما میشه طبیعتاً، چون ذهن درگیر 2 تا فرمه. پس بهتره که اول تا دوره ممتاز خط نستعلیق رو تکمیل کنید و برای خط دوم دیگه یه مدتی اصلا کاری با خط نستعلیق نداشته باشید و تمرکزتون روی خط دومتون باشه. حالا هر کدوم که انتخاب کردید تفاوتی نمیکنه. شما تا زمانی که ممتاز خط نستعلیق رو کامل نکنید و مضاف بر اون ممتاز خط دومتون رو هم نگرفته باشید، مدرک دوره ممتاز برای شما صادر نمیشه. شما باید 2 تا خط رو تا حد ممتاز بتونید بنویسید که مدرک دوره ممتاز براتون صادر بشه. بعد از دوره ممتاز فوق ممتاز هست و بعدش استادی که حالا باز خارج از موضوع بحث ماست و آزموناشون جداگونه برگزار میشه. بسیار خوب، من سعی کردم خیلی مختصر و تا جایی که میشه مفید مطالب رو توضیح بدم براتون. قطعا اینطور نیست که تمام موارد همینایی باشه که من گفتم. حتما به تجربه و سلیقه خوشنویس و حتی تجربیات مربی اون هنرمند و هنرجو خیلی بستگی داره این ماجراها و نکات بسیار بیشتری میشه در مورد اینا ارائه کرد. امیدوارم که این مواردی که عرض کردم براتون مفید باشه و اگر سوال و مسئله و نکته‌ای بود که من فراموش کردم خوشحال میشم که حتما برای من بنویسید و به امید دیدار.